салом ҳамватанони азизу гиромӣ, имрӯз ман тасмим гирифтам ки баҳри шумо як мавзӯи муҳимро ки бисёриҳо мароқ мекунанд пешкашатон гардонам. Ин мавзӯъ бошад блог чист ва блогер киро меноманд. барои давоми ин тавр наворҳо тугмачаи дӯстдоштанро зер карда ва барои дастгирӣ ба шабакаи мо обуна шавед. من کوشش میکنم که در این نوار این دو سوال را مفصل تر به شما بفهمانم. پیش از همه میخواهم یک چند جمله درباره این سوال ها که به میان آمدند بگویم. در دنیای تکنولوژی امروزه همه میتوانند با آسانی خود را در محیط شبکه های اجتماعی به مانند توییتر، فیسبوک یا واسطه های مبادله ویدیو از آن جمله یوتیوب و ویمیو استفاده برند. در برابر این سامانه های اجتماعی بعضی آدمان گفتند که این محیط ها برای مبادله فکرهای آنها کافی نیستند و سامانه های بلاگ به وقوع پیوست. اینک آمدیم به سوال یکم، بلاگ چیست؟ بلاگ این کلمه انگلیسی وب بلاگ بوده، از عباره وب هر روزه ترتیب داده شده است. معنای وب باشد شبکه است. درباره این موضوع کسی فکر دارد یا هر روزه چیزی می نویسد و یا اینکه فکرهای خود را افاده می کند، این بلاگ است. مثلا یک آشپز، عکسبردار، زرگر و یا آموزگار کامپیوتری هستید و میخواهید خود را در سامانه های خصوصی اظهار کنید. برای این شما میخواهید برای ابونچیان خود مقاله ها، تصویرها و نوارهای به آخر فرستید. در این زمان سامانه های بلاگ به کار می‌درآیند. دیگر ولی مهم برای تیز پهن‌شوی سامانه های بلاگ این است که شما می توانید با واسطه رکلام یا به واسطه در سامانه خود برای کار خود فعالیت یا کسب خود پول به دست آورید. اگر شما ابونچیان زیادی را به سامانه خود جلب کرده باشید، می توانید با رکلامه های به واسطه یا رکلام دهندگان از آن جمله گوگل ادسنس پول به دست آورید. این زمان از محصولات های تیار کرده اتان یا اینکه کار می توانید او را در سامانه بلاگی خود فروخته باز پول کار کنید. با نظر داشت شهر و اضافه ابونچیان در سامانه بلاگ شما می توانید خود را بهتر کنید و با آن طرز روی خود را دوام دهید. یکی از آن بهترین خصوصیت های سامانه بلاگری این است که شما می توانید با واسطه یگان چیز با استفاده برنده یا اینکه ابونچیان خود علاقه کنید. اینک آمدیم به سوال دوم، بلاگر کیست؟ بعد از این قدر شهر و اضافه که در بالا کردم با فکرم شرط نیست که یک مرتبه دیگر اضافه کنم، ولی بلاگر کلمه انگلیسی است که معنایش شخصی در محیط وب شبکه کار کننده است. امیدوارم کمی باشد برای شما این دو سوال را مفصل تر گشوده توانستم. اینک باز رسیدیم به انجام یک نوار دیگر. تا نوارهای آینده سلامت و سربلند باشید.